سلام دکتر سبای عزیز، با میدونید خوش آمدین. امیدوارم فیضی هستم. با سلسله درس های فیزیولوژی مون امروز در مورد نورمال هارت ساوند صحبت میکنیم. آخرین ویدیو در بخش قلبی همین ویدیو می باشه. به خاطر از بعض موضوعات دیگه ای است که در کتاب های مثل گایتون و هال ذکر شده، مثل هارت فیلر، مثل کانجنیتال هارت دیزیز و یا هم شاک، که موضوعات با تفصیل بیشتر باز در مضامین پاتولوژی و داخله باز بالایش مطالعه میکنیم. پس آخرین ویدیو در بخش قلبی باشه که ما در باره نورمال هارت ساوند صحبت میکنیم. ببینید در این قسمت ما قلب ترسیم کردیم و در این قسمت هم اوزینات هست، در این پایین هم بوتینات در اینجا می باشه. این هم رایت اتریوم است، این لفت اتریوم است. درست است؟ خون وریدی توسط سوپریور وینا کوا و به شکل انفیریور وینا کوا آورده میشه به قسمت رایت اتریوم. توسط سوپریور وینا کوا و انفیریور وینا کوا به این شکل خون تصفیه شده یا اکسیژنیتد، البته اکسیژنیتد توسط 4 دانه پلمونری وینز هستند که دوباره پس آورده میشن به قسمت لفت اتریوم. درست است؟ ایناله زمانی که دیاستولی انجام میشه، در حالت دیاستولی اینمی خون از قسمت اتریوم عبور میکنه، از قسمت اتریوم عبور میکنه، وارد چی میشه؟ ونتریکل میشه. از این طرف هم و از این طرف هم از اتریوم عبور میکنه، وارد ونتریکل میشه. با عبور کردن از اینی والو ها، این دو والوی که در اینجا موجود میباشه، در طرف راست این والوی که است، این را میگیم ترایکاسپید والو، و به طرف چپ والوی که است، این را میگیم بایکاسپید یا میترال والو. درست است؟ از این دو دانه عبور میکنن، به طرف راست از این عبور میکنه و به طرف چپ از او عبور میکنه، وارد ونتریکل ها میشه. به این شکل خون وارد چی شد؟ خون وارد ونتریکل ها شد. در ختم دیاستولی، زمانی که دیگه دیاستولی ختم میشه و این خون باید پمپ شود به طرف یا اورتا یا پلمونری آرتری. درست است؟ ختم دیاستولی، زمانی که دیاستولی ختم شد و حال ونتریکل ها آماده از این شد که اگر لفت ونتریکل باشه خون بده به ابهر، اگر رایت ونتریکل باشه خون بده به پلمونری آرتری. درست است؟ به این شکل حالا آماده از این شدن. در همین حالت، در زمانی که اینمی دو دانه والو که ترایکاسپید والو و بایکاسپید والو است یا بسته میشن، باعث از این میشن که یک ساوند یا یک صدا ایجاد شود که اینمی را به نام فرست هارت ساوند یاد میکنیم. در این قسمت نوشته میکنم که فرست هارت ساوند یا هم برش میگیم S1 و یا هم برش میگن لوپ، یعنی باعث ایجاد یک صدا میشه که به نام چی یادش میکنیم؟ لوپ S1 یا First Heart Sounds. این صدا از خاطر چی ایجاد شد؟ این صدا از خاطر بسته شدن atrioventricular valves ایجاد شد. AV چی میشه؟ کلوز میشه. زمانی که atrioventricular valve، AV valve در اینجا valve هم نوشته کنیم، atrioventricular valve زمانی که چی شد؟ بسته شد، کلوز شد، در اون حالت است که اینمی صدا ایجاد میشه. که atrioventricular valve ها کدام است؟ ترایکاسپید و بایکاسپید والو می باشن و باعث ایجاد اینمی ساوند میشن. البته بایکاسپید والو یا هم میترال والو نسبت به ترایکاسپید والو کمی زودتر بسته میشه. تقریبا گفته میتونیم که 0.01 ثانیه، بسیار کم وقت میگیره. 0.01 ثانیه after closure of tricuspid، یعنی bicuspid میبخشیم، یعنی بعد از اینکه bicuspid valve بسته شد، bicuspid valve یا mitral valve بعد از اینکه بسته شد 0.01 ثانیه را در بر میگیره که tricuspid valve بسته شود. اول ای بسته میشه، بعدش ای بسته میشه و اینا باعث از این شد که یک صدا را ایجاد کنن که به نام First Heart Sound یا هم S1 یاد میکنیم. اما با وجود از این که نسبتا ترایکاسپید والو کمی بعدتر از بایکاسپید بسته میشه، اما باز هم یا تحت یک صدا شنیده میشن، سینگل ساوند، که را به نام چی یاد میکنیم؟ S1 یا هم لوپ یادش میکنیم. در این صدا شنیده میشه. این بود First Heart Sound. بعد از او دیگهش که از Second Heart Sound و یا هم بر از این میگیم دوپ یا S2. Second Heart Sound دوپ یا S2. این زمان واقع میشه که اینال خون پمپ کرد. درست است؟ خون
رایت ونتریکل و لفت ونتریکل خون پمپ کرد یا به آورتا یا هم به پلمونری آرتری. زمانی که تکمیل شد و اینال شروع دیاستولی است. شروع دیاستولی است یعنی در ختم چی سیستولی. ببینین first heart sounds در چی وقت انجام میشه؟ در یک قسمت نوشته میکنم first heart sound در ختم دیاستولی. زمانی که دیاستولی ختم میشد و اینی دو دانه والف بسته میشد او ایجاد میشد. ولی second heart sounds که در اند سیستولی است که انجام میشه. یعنی زمانی که سیستولی ختم میشه، زمانی که سیستولی ختم شد اینال اینی والف هایی که بسته میشه که به نام پلمونری والو و آورتیک والو یاد میکنیم، زمانی که این دو دانه بسته شد اینی باعث ایجاد سکند هارت ساوندز یا هم دوپ یا هم اس دو میشه. پس این رو نوشته میکنم که از خاطر چی است؟ از خاطر سیمیلونر والف هاست که وقتی که سیمیلونر والف ها کلوز میشن سیمیلونر والف وقتی که بسته میشن چی میشه؟ باعث ایجاد سکند هارت ساوندز میشه که این سیمیلونر والف ها کدام هستن؟ یکی آورتیک است، آورتیک والو است و دیگه هم پلمونیک است یا پلمونری هست. آورتیک و پلمونری والو است. درست است؟ در ختم سیستولی انجام میشه. خب سکند هارت ساوندز به عین شکل که یا هم اردوشان در یک زمان بسته میشن ولی در بعض حالات مثلا در زمان اکسپایریشن یا هم زفیر در این حالت که است صداهای از اردوی از یک جای شنیده میشه، مثل که یک جای شنیده میشد به عین شکل آورتیک و پلمونری والو در تحت یک صدا شنیده میشه. اما زمان انسپایریشن فرق میکنه. در حالت انسپایریشن که از به نام فیزیولوژیکال سپلیتینگ هم یاد میکنیم، در یک قسمت نوشته کنم فیزیولوژیکال سپلیتینگ، چون این یک کار نرمال است. در هنگامی که انسپایریشن ما انجام میدیم یا شهیق انجام میدیم، درست اینی رو میگم انسپایریشن یعنی نفس گرفتیم. ایناله در این حالت که است آورتیک و پلمونری والف که آورتیک و پلمونری ساوند ها که هستن یا در دو صدا شنیده میشن یعنی جدا میشن. آورتیک والفش میگیم A2 کامپوننت یعنی صداش دو تا میشه A2 کامپوننت و P2 کامپوننت. P2 به این معنا که P خب پلمونری، 2 هم صدای دوم یعنی S2، A یعنی آورتیک و دوش هم یعنی صدای دوم، یعنی هر کدام از این باز جدا شنیده میشه. آورتیک والف بسته شدنش جدا شنیده میشه، پلمونری جدا شنیده میشه. در هنگام انسپایریشن چرا جدا شنیده میشه؟ دلیل از این رو بر شما میگم. اینجا نوشتم کنم انسپایریشن باعث از این میشه که اینمی دو دانه از همدیگر چی شوند؟ جدا شوند در هنگام انسپایریشن. خب ایناله زمانی که شما انسپایریشن میکنین و تنفس میگیرین باعث از این میشه که در قسمت توراکس یا در قسمت صدر انترا توراسیک پرشر، در قسمت صدر فشاری که میباشه در این حالت چی میشه؟ کاهش پیدا میکنه، کم میشه. در عین حال انترا ابدومینال پرشر در داخل بطن فشار بلند میره و این فشاری که در داخل بطن بلند رفت باعث از این میشه اویه هایی که در اینجا هست مثل انفیریور وینا که وای اویه های دیگه که هست یا تحت فشار قرار بده. وقتی که تحت فشار قرار گرفت جریان خون یا وینوس ریتورن افزایش میده. پس وینوس ریتورن یا بازگشت وریدی به طرف قلب زیاد میشه، خون زیادتر به قسمت رایت اتریوم میاد، خون زیادتر که به اینجا آمد خون زیادتر به قسمت رایت ونتریکل میاد. در نتیجه اینال رایت ونتریکل مجبور است که خون بیشتر را پمپ کنه. پس در نتیجه ازی طوری میشه که وقتی که خون بیشتر را به طرف پلمونری آرتری پمپ میکنه مدت زمان بیشتر را میگیره تا که پلمونری والو بسته شوه. به می خاطر است که این دیرتر بسته میشه و صداهای از این چی میشه؟ جداگانه شنیده میشه. ای بود second heart sounds یا دو. بعد میایم در مورد third heart sound صحبت میکنیم. خب بعد از او هم از S3 sound یا صدای سوم قلب. صدای سوم که است در children یا اطفال، در adolescents یعنی در نوجوانان و همچنان در young adults یعنی جوانانی که نو با جوانان بالغ در یا که هستن این صدا نرمال می باشه. یا چی است؟ این اشخاصی نرمال است. دلیلش است که نرمال است چون اول خود در چی وقتی واقع میشه؟ یکی از در middle third of diastole واقع میشه. middle third of
دایاستولی واقع میشه. یعنی زمان واقع میشه که دایاستولی هست. ببینین زمان دایاستولی که ونتریکل ها به خود خون میگیره، پس در این حالت اینی دو دانه اتریوونتریکولار والف ها باز است. در این حالت باز است. درست است؟ اینمی دایاستولی را اگر ما به 3 حصه تقسیم کنیم، 1 2 3، یعنی به 3 زمان، اگر 1 ثانیه باشه دایاستولی 1 ثانیه زمان در بر بگیره و ما اینم 1 ثانیه را به 3 حصه تقسیم کنیم، 0.3 0.3 0.3. اینا رو ببینین در دومین که در وسطی میه، در دومین حصه که ما دایاستولی را در تقسیم کردیم چون میدل ترد امی میه، در دومین حصه ازی اینا در این زمان است که صدای سوم قلب ایجاد میشه و در اشخاص که ما گفتیم نرمال هستند، در یا به خاطر نرمال هستند که در زمان حصه اول دایاستولیک است، در این حالت ونتریکولار فیلینگ یا امو خونی که از قسمت اتریوم به طرف ونتریکل ها میاد بسیار سریع میاد، اما در نیمه دوم از اینکه است نسبتا اونمو سرعت آهسته میشه. یک دفعه او سرعت چی تبدیل میشه از سرعت سریع به آهسته و این باعث از این میشه که صدای سوم قلب ایجاد شود یا third heart sound ایجاد شود. خب ولی در old adults در یا که هستن، یعنی در بزرگسالان مسن، در یا چی است؟ ای نرمال نیست، باز ای پاتولوژیکال است، پاتولوژیکال می باشه. بازی صدا دیگه در وا نرمال نیست، وقتی که سنشان بلند میره در او اشخاصی دیگه نرمال نمی باشه. خب این بود S3 ساوند. بعد از او داریم S4 یا صدای چهارم قلب. صدای چهارم قلب در نتیجه اتریوم کانترکشن به وجود میاد. اتریوم کانترکشن یا زمانی که اوزینات چی میکنه؟ کانترکشن انجام میده. البته در حالت نرمالی همیشه به وجود نمیاد، اما در حالتی است که ببینید زمانی که اگر ونتریکل هایپرتروفی کرده باشه، یعنی حجم حجراتی که از درجه سایزشان بزرگ شده باشه و در نتیجه کامپلاینس از امی ونتریکل کاهش داده باشه، و یا هم یک دلیلش میتونه هایپرتروفی باشه. اول یه نوشته کنم. دلیلش میتونه مثلا هایپرتروفی باشه، هایپرتروفی. دیگه میتونه اورتیک استینوزیس باشه، اورتیک استینوزیس. و اینمی دو دانه دلیل به طور مثال ببینید اینا هایپرتروفی کرد، کامپلاینسش کم شد. زمان کامپلاینس از این کم میشه، خونی که از این قسمت به این قسمت میه اینا شدت با یک قوت بیشتر در ضرورت داره تا خون از او ساحه به این ساحه پمپ شود، چون خود قلب کامپلاینسش کم شده. و یا هم در حالتی که اورتیک استینوزیس باشه، یعنی اورتا چی شده باشه؟ تضایق کرده باشه، یعنی اورتیک استینوزیس که باشه در این ساحه باعث از این میشه که نتونه لفت ونتریکل خون به طرف اورتا پمپ کنه. پمپ هم میکنه ولی به او حدی که نیاز است به او حد نمیتونه، پس همیشه اینجا خون زیاد میمونه. وقتی که خون زیاد میمونه ایناله این دیگه به او قدر خون ضرورت نداره فعلا که دریافت کنه، پس اتریوم زمانی کانترکشن میکنه قوی تا که خون بیشتر را به این ساحه پمپ کنه، از خاطر اون خون بیشتری که در اینجا پمپ میشه صدای ایجاد میشه که میگیم S4 ساوند. پس اینی صداهای قلب بود که ما در مورد اینجا صحبت کردیم. اما S4 ساوند، S4 ساوند توسط استاتوسکوپ شنیدن نمیشه، هیچگاه توسط استاتوسکوپ نمیتونیم اینو بشنویم، بلکه توسط یک وسیله که به نام فونو کاردیوگرام می باشد، توسط از این وسیله است که شنیده بشه که به مثل یک میکروفون خرد می باشه و او آوازهای قلبی را ثبت میکنه به شکل امواج و توسط از او است که S4 ساوند باز شنیده میشه. حالا میم در مورد محل هایی که ما میتونیم صداهای قلبی، یعنی 4 دانه والف ها که هستن، ما صداهای از رو در کدام ساعات میتونیم بشنویم، در مورد از میخوایم صحبت کنم. ببینید اولین صدا در این قسمت نوشته میکنم، اول aortic valve. aortic valve. aortic valve ما میتونیم که در قسمت second costal cartilage، در قسمت second intercostal space در طرف راست ببینیم. در کجا؟ second intercostal space. ببینید مسافه بین نزولی اول، مسافه بین نزولی دوم، در این وسط که استرنوم است، با اطراف از هم که این رپس است. اینا مسافه بین نزولی اول، این مسافه بین نزولی دوم طرف راست، اینی رایت ساید است، درست است؟ این هم لفت ساید است، طرف راست. در اینی ساحه ما میتونیم چی را بشنویم؟ اورتیک والو و صدایش را در اینجا بشنویم. در اینجا نوشته میکنم که اول یک، پس یک در اینجا شنیده میتونیم. در نزدیکی ببینید استخوان استرنوم به طرفای لترال باردرش
در اینجا به طرف راست ما میتونیم آورتیک والو و صدایش در اینجا بشنویم. خود آورتیک والو دقیقاً در اینجا قرار نداره، اما صداهایی که منتشر میشه از آورتیک والو به این طرف منتشر میشه، به این خاطر است که ما در این ساحه باید صدایش بشنویم. خب بعد از او داریم پالمونری والو. پالمونری والو را هم به عین شکل این به طرف راست بود او به طرف چپ است. در قسمت سکند اینترکاستال اسپیس، مسافه بین العضوی دوم، ببینید مسافه بین العضوی اولی دوم به طرف چپ در اینمی ساحه در نزدیکی استخوان استرنوم در این ساحه میتونیم میره بشنویم. پس این دوم شد. درست است؟ در این ساحه میتونیم میره بشنویم. بعد از داریم ترایکاسپید والو. سومش نوشته میکنم ترایکاسپید والو. ترایکاسپید والو به طرف چپ استخوان استرنوم در لفت باردر استخوان استرنوم. ببینین این رایت باردر استخوان استرنوم است، این لفت باردر استخوان استرنوم است. مسافه بین العضوی پنجم پیدا میکنیم. این دوم بود، سوم، چهارم، پنجم. مسافه بین العضوی پنجم در قسمت لفت باردر استرنوم. ببینین اینی باردر، اینی سرحد چپ استرنوم است، چون به طرف چپ قرار داره. ببینین به طرف چپ است. در اینمی کناری از این دقیقاً در اینمی ساحه است که ما میتونیم ترایکاسپید والو و صدایش بشنویم. در مسافه بین العضوی پنجم. و بعد از او چهارمش که است بایکاسپید یا میترال والو می باشه. بایکاسپید والو را ما میتونیم که در کدام قسمت بشنویم؟ این هم در مسافه بین العضوی پنجم میتونیم بشنویم، دقیقاً در قسمتی که اپکس در روی قرار داره، یعنی در مید کلاویکولار لاین. در اینی ساحه تقریبا ما میتونیم که چی رو بشنویم؟ صدای بایکاسپید والو یا میترال والو بشنویم. در مید کلاویکولار لاین از استخوان کلاویکال که ما خط فرضی رو ترسیم کنیم، در این ساحه با مسافه بین العضوی پنجم، در هر ساحه که کلاویکال در اوجا به وسطش رسید، در اینمی ساحه را ما به نام چی یاد میکنیم؟ به نام مید کلاویکولار لاین یاد میکنیم. پس در این ساحه میتونیم بایکاسپید والو و صدایش در این قسمت بشنویم. دکتر صاحبای عزیز، این بود بحث امروز ما. خدا کنه که از یک چیز را مخته باشین و با داشتهای تیبی شما وزده باشه. تا بعد، خداوند یار و مددگارتان.